زبان جهانی از ارتعاش تشکیل شده، مثل همین صدایی که ما دارای ارتعاش هست و میتونیم با هم صحبت بکنیم. اما صدای ما محدودیت داره، یعنی جایی که خلأ باشه ما صدای همدیگر رو نمیشنویم. حتی اگر در کنار همدیگه فریاد بزنیم هیچ صدایی از هم نمیشنویم. اما زبان ارتعاشات جهانی هیچ محدودیتی نداره، یعنی خلأ مفهومی براش نداره. این داره از یک جای بسیار دور ارسال میشه، یعنی مسافت مفهومی نداره، چون در زبان جهانی زمان مفهومی نداره و کاملا یک پارامتر مجازی هست و کاربردی نداره. وقتی که زمان و در کنارش مکان مفهومی نداشته باشه، پس سرعت و مسافت هم مفهومی نداره. اینجاست که یک پیام فرابودی به راحتی از حتی یک زندگی دیگه، یک بعد دیگه از این جهان فیزیکی به راحتی به ما میرسه و ما میتونیم اونو دریافت کنیم، بازش کنیم، تجزیه تحلیلش کنیم و بعد از اون استفاده کنیم. اما این اطلاعاتی رو که من دارم دریافت میکنم و میخوام به شما ارائه بدم، آیا دقیقاً همون اطلاعات اصل هستش و دست نخورده است؟ خیر، قطعاً یک چیز دیگه ای میشه از اصل ماجرا، اما خیلی نزدیک به اصل ماجرا هست. پس چرا ما نمیاییم دقیقاً همون اطلاعات رو ارائه بکنیم؟ من یه مثالی براتون میزنم. شما تصور کنید که یک خارجی میخواد بیاد کتاب‌های حافظ، مولانا یا سعدی رو بخونه. ما بیایم اونو به انگلیسی ترجمه کنیم که این کارم کردن، اومدن این کتاب‌ها رو به زبان انگلیسی ترجمه کردن. وقتی بعضیشو میخونین خندتون میگیره و میگه این چیه اینجا نوشته، اصلا ربطی به شعری که گفته نداره. چرا این گونه است؟ دقیقاً اومده لغت به لغت ترجمه کرده. چون یک سری ارتعاش داره این لغت‌های عرفانی و اشعار عرفانی همشون ارتعاش دارن. یعنی شما باید مفهوم پشت پرده اون جمله رو بدونی چیه و تا زمانی که با فرهنگ و زبان فارسی آشنا نباشید به هیچ وجه نمیتونید درکش بکنید. هر چقدر توضیح بدید و هر چقدر اونو ترجمهش کنید باز هم نمیتونید. شاید خیلی نزدیک به اون شعر بتونید انتقال بدید با کلی توضیح دادن، اما نمیتونید عین آن چیزی که در اون شعر نهفته است رو به اون شخص انتقال بدید. حتی کسانی که زبان فارسی هم بلد هستن باز هم نمیتونن بفهمن، چون زبان ارتعاش اون شعر رو بلد نیستن. پس میبینیم که یک مطلبی که حتی به زبان خودمون هم هست به سختی میتونیم خودمون اولا بفهمیم، دوم اینکه بخوایم به یک فرد دیگه که با یک زبان دیگه هست انتقال بدیم. حالا تصور کنید که قرار از یک جهان دیگه‌ای، از یک بعد دیگه‌ای موجودات دیگری بخوان به ما اطلاعات برسونن و توسط همین زبان جهانی بخوان این کار انجام بدن. حالا این زبان جهانی باید ترجمه شه به زبان بسیار محدود و گنگ زمینی. زبان زمینی ما چه فارسی چه انگلیسی چه هر زبان دیگه فرق نمیکنه، بسیار گنگه و این گونه نیستش که ما بخوایم به راحتی با 4 تا جمله یک مفهومی رو به کسی برسونیم. باید کلی توضیح بدیم در موردش تا شاید اون فرد بفهمه. تازه میبینیم که بعد از کلی توضیح دادن باز همون فرد متوجه منظور ما نشده. من دارم در مورد موضوعات ساده و عادی روزمره صحبت میکنم، نه در مورد درس‌های پیچیده. اون که دیگه جای خود داره. بنابراین ما میبینیم که تبدیل یک زبان فرابعدی و فرازمینی یا زبان میشه گفت جهانی ارتعاشی به زبان بسیار گنگ و نامفهوم زمینی چقدر میتونه مشکل باشه و بعد بخوایم اونم توضیح بدیم و جا بندازیم. بنابراین یک کار خیلی سختیه و نشدنی. این هستش که ما تلاش میکنیم تا اونجایی که بشه این رو برای شما باز بکنیم. ممکنه شما همش تصور کنیم چرا من میگم ما نمیگم من، چون یک مجموعه عظیمی پشت این ماجرا هستش و یک گروه بزرگی از استادان فرابعدی، فرازمینی ها، الهه ها و خیلی از موجودات دیگه دارن با هم کار میکنن که این صحبت هایی که من به شما میکنم به شما انتقال داده بشه. پس این ما هستیم که داریم تلاش میکنیم که این
اطلاعات رو به شما برسونیم. این اطلاعات در هر لحظه داره برای همه مردم ارسال میشه. بعضیا اینها رو دریافت میکنن، بعضیا دریافت نمیکنن. شما هم همین الان همونطور که در چند لحظه پیش گفتم این اطلاعات داره براتون میاد. اما فیلترهای شما دارید که اجازه نمیده این اطلاعات به شما برسه. در واقع یک سری سطح‌ها، یک سری بلوک هایی هست در اطراف روح و ذهن ما که اجازه نمیدن این ارتعاشات به ما برسن. اینها چیا هستن؟ غم‌ها، غصه‌ها، مشکلات روزمره زندگی، هر آن چیزی که ذهن ما رو بیشتر به خودش معطوف میکنه باعث میشه که این اتفاق بیفته. و این طرح و چیدمان رو یک سیستمی که ما اسمش رو گذاشتیم ماتریکس و همه به همین نام میشناسن، این طراحیشو کرده که انقدر ذهن ما درگیر این باشه که ما نتونیم این پیام ها رو دریافت بکنیم. لذا میبینیم که عموم مردم درگیر این ماجرا هستن و نمیتونن این پیام ها رو دریافت بکنن و بعضیا زمانی که روزنه ایجاد میکنن در این بلوک های ذهنی که دور ذهنشون چیدمان شده، برای منم بوده، برای همه هست، وقتی روزنه ایجاد میکنیم در طی سالها توسط روش های مختلف با سعی و تلاش زیاد، اون موقع است که اولین پیام ها از اون روزنه وارد میشه. وقتی که ما اونها رو دریافت میکنیم به واسطه این که برامون خیلی جذاب، جالب و هیجان انگیزه بیشتر دنبالش میکنیم. اون روزنه کم کم بیشتر و بیشتر و بزرگتر میشه تا جایی که یک شکاف عمیقی در این سطح ایجاد میشه و ما میتونیم اون جهان رو به شکل دیگه‌ای، حالا نه اینکه حالا با این تصویر، به شکل دیگه‌ای ملاحظه کنیم و اطلاعات بیشتری دریافت کنیم. هر چقدر این اطلاعات بیشتر بشه و انتقالش به دیگران هم بیشتر بشه، این سطح بیشتر فرو میریزه تا جایی که دیگه هیچ سطحی وجود نخواهد داشت. خیلی مهمه که ما همیشه ذهن و روحی آگاه و حاضر داشته باشیم. حاضر در زمان حال. چون عموماً یا ذهنشون درگیر موضوعات گذشته و خاطرات گذشته است یا آینده است. برای همین نمیتونن در زمان حال حضور داشته باشن. مثل همین الان شما الان دارید دائم تو ذهنتون یک بررسی‌های انجام میدید، فکرهایی میکنید، در این حال که دارید به حرفای من گوش میکنید ذهن شما به جاهای دیگه میره، در مورد مطالبی که افراد دیگه از گذشته گفتن یا خاطرات مسافرت پارسال یا هر چیزی دیگه‌ای داره ذهن شما رو درگیر میکنه، علاوه بر این که خیلی هم علاقه داری حرف منو بشنوید. یا ذهنتون میگه خب حالا از این حرفا بگذر، چی میخواستی بگی؟ این اطلاعاتی که میخوان به ما بگن چی هستش؟ عجله، یعنی میخوایم بریم به آینده، جلوتر. پس میبینیم که همین که ما در زمان حال نیستیم و توجه نمیتونید بکنید به حرفای اکنون من و تمرکز روی صحبت من داشته باشید، این نشون میده که ماتریکس چقدر موفقه و میتونه ذهن شما رو قشنگ بازی بده و نذاره متمرکز باشید. برای همینه که همین آگاهی هایی که هر لحظه برای شما داره میاد رو اونها رو نمیتونید دریافت بکنید. بارها دریافت کردید ولی بی توجه از کنارش گذشتید چون آشنایی باش نداشتید. بنابراین به راحتی ما میتونیم بفهمیم کسانی که دارن به شما اطلاعات نادرست میدن آیا درست دارن میگن یا غلط، چون اونها باید زبان ارتعاشات جهان هستی رو بشناسن و بلد باشن. اگر من بیام ببینم یک شخصی در مورد یک موضوعی داره بسیار گنگ صحبت میکنه، کاملا متوجه میشم که این از جایی داره این صحبت رو کپی میکنه و اصلا مال خودش نیست و چون آشنایی با زبان جهانی نداره نمیتونه اون رو برای شما باز بکنه و کامل توضیح بده. اینجاست که من قراره در این ویدیوها برای شما بعضی از این صحبت‌های گنگ رو بیشتر باز بکنم و شما رو متوجه بکنم که این افراد چی میخواستن به شما بگن، در این حال که ممکنه حرفشون هم کاملا درست باشه، اما چون اون اطلاعات رو اومدن عیناً همون ارتعاشاتی که دریافت کردن به شما انتقال دادن، شما متوجه نشدید یا اشتباه متوجه شدید.
در این ویدیو من فقط خواستم به شما یک سری آگاهی‌های اولیه بدم که آشنا بشید که ما چگونه قرار کار بکنیم که در ویدیو بعدی دیگه مشکلی از بابت این انتقال اطلاعات و اینکه این صحبت‌ها داره از کجا میاد با هم نداشته باشیم. بنابراین این برنامه رو همینجا به پایان میرسونم و در برنامه بعدی اولین مبحث رو شروع میکنیم و اون درباره این هستش که در جای یکی از همین بزرگان گفته زمین در لحظه‌ای به ناگاه وارد بعد پنجم میشه و اینگونه نخواهد شد و تمام توضیحات رو من در اون ویدیو خواهم داد. موفق و پیروز باشید در پناه نور عشق.